این شیطان لعین قادر در هر زمانی انسان را از بالا به سقوط بکشه و انسان را از اعلا درجه به سفلا درجه بکشه اگر اون انسان خودش را نساخته باشه و آمادگی مقابله با شیطان را نداشته باشه. صحابه پیامبر در کوه احد دچار هوای نفس میشن و اگر بشینی تحلیل کنی به این خواهی رسید که هیچ چیز نبوده مگر عدم اطاعت اونها از دستور فرموده کل قوا و عین دستورات ولایت که امروز در جامعه انقلاب اسلامی ما دو روند بیشتر نداریم، امامت و امت، امامت و حزب الله و سلام و خط سومی هم نداریم و در این روند و در این قانون و در این چارچوب اطاعت محض از دستورات ولایت سمبل فکری و عقیدتی و انسجام روحی و معنوی برای یک مؤمن و یک انسان حزب الله باید باشه و خواهد. اینجا مرکز مقاومت است.